به نام خدا و با عرض سلام خدمت علاقه‌مندان به هنر خوشنویسی، عزیزانی که قدم در راه آموزش و تعلیم هنر گذاشتند و خدا رو شاکرم که این بنده رو منت نهاد و به صورت مبسوط در خدمت عزیزان در تعلیم این هنر هستم. در جلسه گذشته تعدادی از حروف اتصالی دو حرفی حرف فا رو خدمت عزیزان گفتیم. حرف فا و قاف مشترک هستند در اتصال به حروف دو حرفی. انشاءالله در این جلسه ادامه اون درس رو خدمت عزیزان عرض میکنم. ابتدا سر حرف فا و بعد به سمت پشت، مثل حرف فا به سمت بالا میاد، فاصله های اینجا تقریبا یکسان. در ادامه حرف با رو بهش متصل میکنیم و یک سرکاف به این نقطه متصل میشه. عزیزان این رو به صورت کشیده هم میتوانند بنویسند که هر کجا جمله اقتضا کرد به صورت کشیده نوشته میشه. اتصال بعدی حرف فا به لام هست. قبلا هم عرض کردیم هر آنچه که در صورت غیر کشیده به لام وصل بشه در این قسمت بالایی دسته لام وصل میشه و در قسمت زیر ما ادامه حرف لام رو داریم. اینجا هم با نصف یا 2/3 از پهنای قلم نوشته میشه. حرف لام یک بار دیگه تحریر میکنم، دقت بفرمایید. میدونید طراحی کنید به این صورت و بعد حرف لام رو در اینجا متصل کنید و بعد در قسمت دهانه 3 نقطه جا میشه. این حرف رو به صورت کشیده هم میشه نوشت. حرف فا رو به صورت کشیده انجام بدیم. و به این صورت به حرف لام وصل کنیم. ارتفاع این تا 2 نقطه و بعد در ادامه انتهای حرف لام رو به این صورت. اتصال بعدی حرف میم هست. حرف فا رو به میم به دو شکل کشیده و کوتاه میشه نوشت. ابتدا کشیدهش رو خدمت عزیزان می نویسم. نظرتون برسه به این شکل قسمت دوم میم حالت دوم اسبی نوشته میشه. این فاصله برآمدگی تا اینجا بیشتر از قسمت بالا هست و بعد دوم میم رو به این صورت. شکل کوتاه و نکشیده هم به همین صورت نوشته میشه. ابتدا سر فا و بعد در اینجا حرف میم رو وصل میکنیم. یک بار دیگه این حرف رو تحریر میکنم، دقت بفرمایید. سمت پشت و بعد با یک اتصال ظریف به
سر حرف میم و بعد ادامه دم میم. حرف فا و قاف در اتصال به میم. حرف بعدی اتصال حرف قاف و فا به نون هست. ابتدا سر فا به این شکل و بعد اتصال چیز شبیه حرف ین. نقطه در وسط صورت کام. ف و قاف در اتصال به حرف نون. حرف بعدی اتصال حرف قاف یا فا به حرف واو هست. ما می توانیم این راستا رو هم با سر فا و قاف برابر بگیریم به این صورت. یک بار دیگه تحریر میکنم، عزیزان دقت کنم. موقعی که واو رو میخوان بگذاریم میدانیم در مقابل این قرار بدیم قلم رو و بعد به این صورت بنویسیم. اتصال حرف فا به ه های آخر به این صورت. به صورت کشیده هم این حرف نوشته میشه. در انتها برش نسبتاً قاطعانه به سمت پایین. حرف بعدی اتصال فا به یا هست. در اصل همون حرف بی هست که ما اگر به این شکل قسمت جلوی بی رو بچرخونیم تبدیل به فی خواهد شد. خب عزیزان، گفته بودیم که حرف یا رو به دو صورت کشیده و کوتاه هم می نویسند. در اینجا حرف فا در اتصال به یا به صورت معکوس تحریر میشه. دور میزنه اینجا شبیه شونه و کتف. حالت سرشونه های یک انسان. در اینجا قلم با چرخش به دور به سمت راست برمیگرده و این یا معکوس رو به این صورت می‌نویسیم. در انتها همونطور که ملاحظه می‌کنید به سمت بالا متمایله. همون حالت معروف شبیه به ماهی. عزیزان خسته نباشید. امیدوارم که حرف ف و قاف رو هم مثل حروف دیگه که خیلی راحت و ساده نوشته میشد فرا گرفته باشید. برای مفهوم بیشتر و برای آشنایی بیشتر شما عزیزان چند حرف رو هم با قلم جلی براتون تحریر میکنم. ابتدا حرف فا در اتصال به الف. دقت بفرمایید، حتما به سمت پشت میره. فاصله ها متناسب. الف هم به سمت راست. زاویه شروع همون زاویه قلم گذاری
360. اتصال حرف فا به حرف با. به شکل اتصال مثلثی. اتصال حرف با، حرف فا به با. اتصال این حرف حرف را در شکل فر. اتصال این حرف به نون در کلمه مثلا فن. بذارید دقت کنم، چرخش زیر سر فا و قاف جزو مواردی که زیبایی این حرف رو به دنبال داره. نقطه در وسط. حرف آخری که براتون تحریر میکنم اتصال این حرف به کاف هست. قسمت اول رو مثل فا می نویسیم. قسمت دوم از فا کشیده استفاده میکنیم. به این شکل انتهای این حروف جمع میشه به سمت بالا و سرکافی رو هم در اینجا متصل میکنیم.
خب عزیزان خسته نباشن. امیدواریم که این درس هم مثل درس‌های گذشته بسیار راحت و روان دریافت شده باشه و با تمرین و ممارست و پشت کار موفق بشید که انشالله از عهده‌اش بر بیایید. تا جلسه آینده و برنامه دیگر همه شما رو به خدا می‌سپارم. خدا نگهدار.